سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا چهارراه مشیر شهر شیراز هست که در قدیم به کل مشیر معروف بوده. امشب از چهارراه مشیر به سمت سرای احمدی قدم میزنیم. این صف شلوغم که صف نونوایی هست. باید صحبت کردم جان. شراب سن درست
تماداری هست. خدا من هر چیزی که بگی از فروشگاه اومد دیدن فرمانده برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. هر چی بخری 95,000 زنانه بچه‌زانه 95,000 اینجا هم بازار زرگرهاست که مغازه های طلا فروشی زیادی رو داره و میتونید ویدیو این بازار رو توی کانال ببینید.
اون سمت هم خیابون طالقانی هست و به بازار وکیل و مسجد وکیل و علی کریم خان میرسه که میتونید ویدیوهای این مکانهای تاریخی رو توی کانال ببینید. حوله و چمدان به طبقه پایین مراجعه. الو خب اینم سراح احمدی که به یکی از ورودی های شاه چراغ میرسه. ویدیوی شاه چراغ و بازار شاه چراغ رو میتونید توی کانال ببینید.